از 75 سال پیش که اسرائیل تشکیل شده برآیند وجودیش برای منطقه به نظر شما مثبت بوده یا منفی؟ کلاً برای منطقه منفی بوده، هیچ برآورد مثبتی نداشته غیر از جنگ و خونریزی و منفی بوده. منفی بوده دیگه. چرا نداره که همه جای منطقه رو جنگ درست کرده، تجزیه کنه. ایران هم میتونست میکرد. برگردیم به خود ایران هم نگاه کنیم، با خود ایران هم این از زمان 2000 و خورده سال پیش با ایران مشکل داشتن. فکر نمی‌کنم، یعنی حداقل پمپاژ رسانه‌ای به این صورتی که نه. من فکر نکنم برای دنیا انقدر مهم باشه که ما مهمش کردیم. برآیندش مثبت نیستش، چون ایران هم جزء کشورهای صاحب نظر تو منطقه هستش و اینا تقریبا منافع یکدیگر رو به خطر انداختن و فکر نمی کنم که بتونه مثبت باشه. حالا چون در تقابل با ایران. والا چرا اینجوریه رو من خیلی نمیتونم حتما بگم که نظر من درسته یا غلطه. به هر حال رسانه‌ها خیلی نقش مهمی دارن تو این زمینه، ولی خب زمینی که مال خودش نیست اومده گرفته دیگه، طبیعیه دیگه. از لحاظ امنیتی خاورمیانه امنیت خاصی نداره. به نظر شما مردم منطقه مثل اعراب، ترک‌ها، ایرانی‌ها، افغان‌ها نظر مثبتی نسبت به اسرائیل دارن؟ چون متشنج کرده همه جای دیگه. به هر حال همه باهاش دشمنن. جهان اسلام دشمنه، روسیه دشمنه، چینی‌ها فکر کنم جدیداً اعلام کردن که زیاد راضی نیستن از حضورش. خب دیگه کی میخواد؟ خب الان اگه بخوایم نظر عرب رو بررسی کنیم و به عنوان مثال عربستان الان خودتون میدونید درگیر کارهای اقتصادی هستش و یه تحول اقتصادی داره ایجاد میکنه شاه ولیعهدش و دیدگاه مثبتی داره، چون میخواد دنبال اقتصاد بهتره و وقتی اقتصاد بهتر باشه در سایه امنیت بهتر به وجود میاد این کار. خود کشوری مانند امارات میدونه که دیگه وقتی بخواد اقتصادش رشد پیدا کنه باید در سایه امنیت هستش و تعاملش داره با خود حالا اسرائیل بهتر میکنه و ترکیه هم حالا بحث ترکیه رو میگم، خود عربستان الان داشت روابطش رو با کشوری مانند حالا اسرائیل روابطش رو بهتر میکرد، طبیعی میکرد. حالا یه اتفاقای تو سطح جهانی افتاد و این تأخیر افتاد، ولی دیدگاهی که من دارم احتمال میدم که همون دوباره عربستان هم روابطش رو با کشور اسرائیل طبیعی کنه، چون میدونه که این روابط رو اگه مستحکمتر نکنه اسرائیل میتونه ضربه‌های سنگینی به عربستان بزنه که این رشد اقتصادیشو بدتر میکنه. اگر هم منفی باشه انقدری نیستش که ملت بریزن تو خیابون علیه شعار بدن مرگ بر فلانی و نابودشون میکنیم و محوشون میکنیم و هیچ کسی تایید نمیکنه این کارا رو. به نظر من که اونایی که اکثرشون بدشون همه بدشون میاد احساس میکنن آدم بدی هستن. نه منفی بوده. به نظر شما ریشه درگیری‌های بین اسرائیل و اعراب و مسلمان‌ها طی 75 سال اخیر چی بوده؟ خب اسرائیل یه سوء استفاده مالی و ابزاری و اینجور چیزا می‌خواستن مردم بکنه. از اولش هم چون به خاطر ذاتی که داشته، سلطه طلبی که بوده، دوست داشته سلطه بر همه مردم داشته باشه و خب برتریت خودش رو بر همه اقوام میدونسته و خب یکی از اقوام مهم این دنیا خب مسلمان‌ها هستن که خب مسلمان‌ها به این عدالت و در برابر ظلمی که اسرائیل می‌خواسته بکنه مقاومت کردن و اسرائیل نمیتونسته اینو بپذیره و هر دفعه داره بیشتر فراتر این ظلم رو گسترده‌تر انجام میده. من نمیدونم این 4 تا اسرائیلی چی میگن، چی میخوان که میخوان دنیا رو فتح کنن. هارمونی لازم رو نداشتن. به نظرم همه‌اش تقصیر رژیم صهیونیستی. با تصرف بر زمین‌های فلسطینی‌ها اونا رو مجبور کرد از خاک خودشون بیرون برن، مجبور به مهاجرت کرد، با زور میخواست تمام اون سرزمین رو تصرف کنه. وقتی که یکی میاد خونه شما رو میگیره، شما خواه ناخواه از خودت دفاع میکنی. فرقی نمیکنه که اون کی باشه. اسرائیل قاصبه. چرا به غرب از اسرائیل حمایت میکنه؟ اسرائیل یک نقطه قوتیه برای غرب، یعنی از طریق اون میتونه مسلمانان رو تحت فشار بذاره و جنگ را بندازه. ایشون میخواد که منطقه رو تحت سلطه خودش قرار بده، بنابراین
تا اونجایی که بتونه نماینده خودش که اسرائیل رو تو منطقه قوی نگه می‌داره که بتونه از منافع اقتصادی، اجتماعی، سیاسیش استفاده ببره. با همه برشون خب منفعت داره مسلما. اسرائیل ولد نامشروع غربه. تمام این دست و پا زدن‌های غرب برای این که بتونه این پایگاه خودش رو داشته باشه.